फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ میخواستم یه چیزی بگم. بگو. اون خانم تو پارکینگ هست. اون خب پسرش داره میره مدرسه. خب تو را اون مدرسه ثبت نام کنم؟ مدرسه‌ش رو ندیدی؟ خیلی داغونه. یعنی من مدرسه بهتری میرم؟ چرا که نه؟ پسر من یه مدرسه خیلی بزرگ میره که همه انگوش به دهن میمونن. کی؟ بذار ببینم کیه. صبح بخیر. صبح بخیر. شناختی؟ نشناختم ولی چند بار تو ساختمون دیدمتون. مانتی هستم. آهان مانتی. همین دیروز دانیال داشت ازتون حرف میزد. چی میگفت؟ اون ماشینتون هست. داشت در مورد اون میگفت. داشت میگفت شاید ما بخریمش. آها. حرفایی که در مورد شما زدم و گفت؟ نه چیز دیگه ای نگفت. شما چی گفته بودین؟ جلوی خودتون بگم؟ بله بفرمایید. اولین شیرینی نظری رو بگیرین. مادر من به طور ویژه فرستاده و گفته به خوشگل‌ترین دختری که طبقه پایین زندگی میکنه بده. ولی من با حرف مادرم موافق نیستم. به نظر من که تو این ساختمون هیچ دختری خوشگل‌تر از شما نیست. جالبه. به ما سر بزنید. برای خرید ماشین حتما تشریف بیارید. حتما. برای نظری ممنون. فعلا با اجازه. این چیه؟ بسه یکم بخور. زود باش. الو دارم میام پیشت. میای پیشم؟ منظورم این نیست که بیام پیشت بشینم. باید با هم بریم خرید. این موقع؟ بله همین موقع. نه منظورم اینه دانیال خونه نیست. اگه روحامو با خودم بیارم کل مسیر مغزمو میخوره. نگران نباش عزیزم. براش بستنی میخریم و میذاریمش پیش راننده. من دیگه دارم میام. زود باش حاضر نه شو. گوش کن. این همونیه که دیده بودم دیگه ها؟ این همونه آقا. خودتون دوباره چک کنید. آره همونه. میشه بسته بندیش کنی؟ باشه حتما. اینو ببر. این یه دسته 100,000 تا. بله بله. هر روش 2,000 تا بهم بدین باشه؟ بله حتما. ممنون. خواهش میکنم. باید حسابی مؤدب باشی. سلام زنده داشت. سلام. چطوری روحام؟ برو. فهمیدی که چی میگم پسرم؟ خداحافظ روحام. خدافظی کن. سلام. چطوری؟ سلام. سلام تو چطوری؟ خوبم ممنون. بریم.
ببینم مگه تو کلید نداری؟ آقا مانتی کلید دارم، ولی شما چطوری؟ زنده داشت خونه نیست. همین چند لحظه پیش با دوستشون رفتن، تو ماشین نشستن. انوشه، باید انوشه باشه، دوست دوران کالجشه. احتمالاً چون من دیر کردم اونم دیگه رفته. شما چطوری؟ من خوبم. پیداش کردم. نمیخوای ماشین رو بخری؟ کدوم؟ مال شما رو؟ آره. نه اون قدیمیه، یه دونه جدید میخرم. 0 کیلومتر. آخه وقتی یکی دیگه از چیزی استفاده کرده باشه من خوشم نمیاد. با اجازه. سلام پاپا. سلام روحان. مامان کجاست؟ مامان با خاله انوشه رفته خرید کنه. تو کجایی؟ من دارم تو شهر بازی بستنی میخورم. کی پیشته؟ عمو راننده گوشیا بزن. نه تو فعلا بستنی تو بخور. مامان که اومد بگو به من زنگ بزنه باشه؟ من اومدم خوب. باشه. دوست دارم. منم دوست دارم. این چطوره؟ آره خیلی خوبه. این چنده؟ 70,000 تا. این چی؟ این چنده؟ این یکم گرونه، 300,000 تاست. 300,000 تا چیه مگه؟ برش میداریم. این خوشگله نه؟ اینو بهمون بدین. بله، بذارش تو جعبه. انوشه یه لحظه بیا. یه چیزی بهت بگم. میتونی بهم 80,000 تا قرض بدی؟ 8 ماه پسش میدم، یعنی ماهی 10,000 تا. مشکلی نیست، ولی من هرچی پول دارم همش برای آمره. باشه میپرسم ازش. اون گردنبندو میشه برام بیارین؟ الو. آره لباسمو خریدم. گردنبندم اینو ببینید خریدم. خیلی قشنگه، تازه به دستمون با رسیده. مهوشم. باشه ببین دارم 80,000 تا به مهوش پول میدم. از یه گردنبند خوشش اومده، میگه 8 ماه پسش میده. آره باشه. ممنونم. نه پول دارم، کفشو کیفم میخرم. باشه خداحافظ. قبول کرد. ممنون. چطوره؟ خیلی خوشگله خیلی. اینو لطفاً درش بیارید. چشم. میخوامش. سه تا ساندویچ، 3 تام چایی. مامان ببین اینا رو ببر، یه چیزی هم بخور. چشم. این گردنبنده رو نده. چرا؟ این یکی رو بدین به من. اون بسته سفیده. آخه چند ماه دارم براش تلاش میکنم.
الان که خریدم دلم میخواد بذارمش پیش خودم. راستی بابا زنگ زد گفت رسیده خونه. ساعت 6. من غذام نپختم. اشکال نداره، املت میخوره. گوشیو بده من. این همش درست، ولی موضوع این بود که خب میدونی سلام. یه لحظه الان برمیگردم. وای خدا، عجب سورپرایز باحالی. عزیزم داشتم رد میشدم، گفتم بیام یه قهوه بخورم. حالت چطوره؟ من خیلی خوبم. این دوستم مهوش، رئیس عامر. سلام. و این آقا پسر جذاب کی باشه؟ پسر مهوش روحام. پسر تو خیلی خوشگلی، دقیقا مثل مادرت. باورم نمیشه که دوستت متأهل باشه. چرا همه این دخترای خوشگل مشکل زود عروسی میکنن؟ ببخشید بدتون که نیومد. برای چی برش بیاد؟ کدوم دختره که شنیدن این که خیلی خوشگله برش بیاد؟ تازه شما اینم گفتین که انگار ازدواج نکرده. راستی ببینم شما که عروسی میای نه؟ برای چی نیام عروسی؟ ببین عامر فقط همکار من نیست، دوستم هم هست. حنا بندونم میام، رقصم هم میکنم. رقص؟ چرا؟ باورم نمیشه. چرا باورت نمیشه؟ باید با چشام ببینم. ببین اگه من برقصم هم گنده گنده هاشم جلوم کم میارم. باشه پس میبینم. من فعلا برم. خداحافظ. خدا نگهدار. خداحافظ. میدونی این میلیونره ولی اصلا خودشو نمیگیره. برای ما دیگه مثل خانواده‌مون شده. آدم میفهمه که این میلیونرام بالاخره یه غمایی دارن. میدونی؟ مگه چه غمی داره؟ غم زنش. یه ذره هم با هم نمیسازن. 8-9 سال قبل عروسیش دنبال کاراش بوده. بعد زنش رفت آمریکا پیش پدر مادرش. الان 10 ماه سال تو آمریکا زندگی میکنه. چه بد. خیلی خیلی عتیق است. اینقدر شکاکه که خدا میدونه. الان اگه اینجا بود میامد یخش رو میگرفت. مگه دیوونه هست؟ دیوونه که هست. اگه الان منشیشو باهاش میدید جیغ و داد میکرد، علم شنگی را مینداخت که با منشی جیک و پیک داری. واقعا؟ منشی که قبل ماریا بود جلوی همه توی اداره محکم زد توی گوشش. چرا؟ چی بهت بگم؟ شهیار که رفته بود هنگ کنگ اونو با خودش برد. اونم تا فهمید اداره رو گذاشت رو سرش. خب برای چی با هم رفته بودن؟ میرن دیگه. منشی این کله گنده ها باهاشون سفرهای خارجی رو میرن. چیز مهمی نیست. خب اون فکر کرده یه چیزی بین این دوتاست. مشکل همینجاست. این مشکله؟ چرا؟ خب باید خوشحال باشه که شوهرش اینقدر خوش تیپ و پول داره، بعدم بهش وفاداره. وفادار که هست؟ چطور میتونه وفادار باشه؟ وقتی زن 10 ماه سالو بره آمریکا شوهر مگه وظیفه داره وفادار باشه؟ خب بازم فرق نداره. تا کی آخه؟ تو 3 تا شرکت با شهیار شریکه. برای همینم هنوز داره تحملش میکنه. بیا ساندویچم اومد، گوشیو بده. نمیای بالا؟ نه عزیزم خیلی دیر شده. بعدش هم اینقدر که دانیال منتظر بوده خوش شده دیگه. باشه. برو. خدافظ. خدافظ. بریم از این ور. ببخشید
بدو زودی لباساتو عوض کن. گوشیت چرا خاموش بود؟ شارژش تموم شده بود. برو. غذا هم هیچی نداشتیم، املت درست کردم خوردم. آره خودم میدونستم. املتات عالیه. چی میگی؟ آخه املت هم اگه شد نهار. خب برو بیرون یه چیزی بگیر بخور، من خیلی خستم. زحمت ما بکشیم یکی دیگه کیفشو ببره. منظورت چیه؟ راست میگم دیگه، یکی دیگه عروسیشه، بعد تو برای خریدش از پا افتادی. انوشی دوستمه، دوست عزیزتر از جونم. به به، تا دیروز من عزیزتر از جونت بودم. بله خوبم یادمه. تو هم یادت بیار من واسه جون میدادم، چه رویاهایی که نداشتم. بعد که عروسی کردی منو برداشتی آوردی تو این بیغوله. نگران نباش عزیز دلم، زندگیمون داره عوض میشه. با وعده هات زندگیمون عوض نمیشه، فقط تاریخ ها عوض میشه. تو چیت شده؟ میخوای دعوا کنی؟ نه اصلا. پس برای چی اینقدر نیش و کنایه میزنی؟ خب من امروز 80,000 تا از انوشه قرض گرفتم. چرا؟ ببین گوش کن، لازم نیست به این زودی پس بدیم، فقط ماهی 10,000 تا میدیم. ما تا 8 ماه وقت داریم. ولی آخه چه لزومی داشت؟ تو ناراحت شدی؟ خب این گردنبند رو باهاش خریدم. گفتم تو نمیتونی یهویی این همه پولو جور کنی. آخرش هم به دلم میمون دیگه. برای همین با شرمندگی به انوشه گفتم بهم قرض بده. میدونم به چی فکر میکنی. اینکه ماهی 10,000 تا رو از کجا بیاری؟ برای این داری قصه میخوری. تو نگران نباش. 8 ماه فکر میکنیم یک شنبه ها تعطیل نیست. هیچ جام نمیریم، بیرونم غذا نمیخوریم. 10,000 تا برامون میمونه. باورت نمیشه نه؟ خب باور کن دیگه. هر جور شده از خرجامون میزنم، پولم پس انداز میکنم. چرا هرچی میگم تو فقط میخندی؟ دارم به یه چیز دیگه میخندم. میخندم که تو همه چیو میدونی، ولی یه چیزا نه میدونی نه متوجهش میشی. اون چیه؟ من تو رو خیلی دوست دارم مهوش. ای بابا، گفتم حالا چی میخوای بگی؟ از این مهمتر چی بگم؟ اصلا تو از این مهمتر چی میخوای بشنوی؟ فقط اینو بگو که اعتراضی به ماهی 10,000 تا نداری. اگه به هم بگی اعتراض نداری و با دیدن گردنبندم خوشحال شدی، اون موقع من میفهمم دوستم داری. اعتراض دارم مهوش. من نمیخوام که زنم 8 ماه جلوی دوستش سرش خم باشه. متوجه چی میگم؟ دیوونه نشو. آخه چرا باید جلوی دوستم سرم خم باشه؟ جلوی دوستت نه، جلوی کسی که قرض داده. اینم یه چیز طبیعیه مهوش. وقتی از کسی قرض میگیری سرت و چشمات جلوش پایین میافتن. پس باشه گردنبندو پس میدم. من کی اینو گفتم؟ گردنبندو نگه دار، قرضتم پس بده. چطوری؟ این 140,000 تاست. پول انوشه رو پس بده، بقیه‌شم پیش خودت نگه دار. اینو از کجا آوردی؟ مزد پا زدن به قبر بابامو گرفتم. فقط همینه. یه لگد به پدر مردت بزن، اون برای همیشه میمیره.
حالا ببینیم یادش کردیم به خوابمونم میاد یا نه. لطفاً لامپو خاموش کن. روحام کجاست؟ خوابیده، گفت صبحانه نمیخورم. از دستم ناراحتی؟ نه اصلا. برای چی باید ناراحت بشم؟ این که بدون اجازت گردنبند خریدم و از انوشم پول گرفتم. اون قضیه دیگه تموم شد عزیزم. پولو که پس بدی دیگه یادمم نمیمونه که چه حماقتی کردی. چرا میگی حماقت؟ ببخشید که گفتم حماقت. نیازی نیست. قبول دارم یکم اشتباه کردم، ولی اینو قبول ندارم که آرزو کردن حماقته. شاید خواب برآورده نشه، ولی همه خواب میبینن. آرزو هم همینه، همه براش تلاش میکنن. اینطوری باشه همه احمقن، نه؟ از امروز همه ی خواباتو ببین. چیزی هم که به دست نیاوردی آرزوشو کن. من هستم دیگه. همه تلاشمو میکنم. امشب هنو بندونه، باید ساعت 7 بریم، یادته؟ یادمه. فقط زود بیه باشه. تا ساعت 5 میام. پولم ببر، داشتی میومدی یکم برای خودت خرید کن. اون پول برای توی مهوش. هرچی دلت خواست برای خودت بگیر. تو که شاد باشی منم شادم. دوست دارم. منم دوست دارم. رئیس منتظرتونه، بریم پیشش. میتونم بیام داخل آقا؟ بیا دانیال. بابا یه رو به منتظر شماییم. 15 دقیقه قربان. من 5 دقیقه دیر کردم. بابا کی به دیر کردن شما کار داره؟ من دارم میگم منتظرتون بودیم. بله. معرفی میکنم آقا فؤاد، آقا جاوید. سلام. سلام. اسمشون رو شنیدم آقا. هم شنیدی هم دیدی. پرونده اسامی فؤاد و جاویدم پیش خودته. بله آقا پیش خودمه. بیارمش؟ اینو ببین، اینجا گذاشتم. ولی آقا این پرونده که تو کمدم بود. کمد منم که قفل بوده. آها، حالا دیگه کمد من و شما با هم فرق داره ها؟ این پرونده رو بگیر. هر جاشو که با خودکار قرمز خط کشیدم اونجا رو یه امضا بزنین. قربان میشه 10 دقیقه به این وقت بدین؟ برای چی؟ که پرونده رو بخونم. نه جناب، دوره خوندن پرونده ها دیگه گذشته. شما با چشم باز امضاهاتو بزن. بعدم با چشم بسته از آقا فؤاد احمد 100,000 روپیه بگیر. راستی اون 200,000 تایی که دیروز بهت دادم و با همین حساب کن. باشه. یه حساب به اسم زنداداش باز کنین. همه پولا رو با همون حساب بریزین یا بلافاصله خرجشون کنین. اگه خطری داره قربان؟ میتونه خطرناک باشه، ولی تو خطر همین پولا هم به درد میخوره.
خب یه چای بیا. اونو میارم، ولی قبل از رفتن درصد چایو بدین. درصد چای؟ 2%. با 200,000 تای قبلی میشه 6,000. از رئیس هم میگیری؟ به دستور رئیس میگیرم. خب باشه، بهت میدم. الان براتون چایو میارم. ببین گوش کن، دانیال داره زنگ میزنه، قطع میکنم. آره سر وقت میرسم. بله بگو. انگار امروز همین که رسیدی یادم افتادی. چی کار میکنی؟ داشتم با انوشه حرف میزدم. گفتی امروز 80,000 تا رو میدی دیگه. گفتم. مطمئنم این که شنیده تعجب کرده. اصلا باورش نمیشد. پولو که دادی تشکر کنه، بگو اگه یه وقت 100,000 تا 200,000 تایی چیزی خواست بدون رو در وایسی بگه. به کی؟ به تو دیگه. پس به کی؟ همین جوری میگی؟ چرا همین جوری بگم؟ خیلی هم راست میگم. باشه ببین، اون بانک هست که نزدیکمونه. خب برو اونجا برای خودت حساب باز کن. باشه؟ برای چی؟ تو حالت خوبه دیگه نه؟ من خیلی خوبم احوش. فقط کاری که میگم و انجام بده لطفا. باشه راستی ببین، دوست دارم. منم همینطور. بابا گفت دوست دارم. نه تو شیطون داشتی حرفامونو گوش میدادی. آره قلقلک دیدم. یه ببینم بده من. بفرمایید چقدر شد؟ ممنون. چطوری آقا شهر؟ چطوری پسرم؟ خوبی؟ تبریک میگم. ممنونم. سلام. چطوری خوشگل خانم؟ خیلی ممنون، شما خیلی خوشتیبی. اونجا رو ببین، دوست خوشگلتم اومده. سلام. تبریک میگم. خیلی ممنون. سلام محوش. سلام. مطمئنم که این شوهرتونه. بله. شهریار احمد. سلام، حالت چطوره؟ خوبی؟ بریم؟ آره بفرمایید. خوش اومدی. واقعا دکور بی‌نظیری. بله همه تلاشمونه کردیم. آره عروسی اینه ولی مصیبتاش افتاده گردن ما. آره برو. ਕੁੜੀ ਹੱਥ ਚੋਂ ਨਿਕਲਦੀ ਜਾਂਦੀ ਜੇ ਉਹ ਬੜੇ ਮਜ਼ੇ ਲੈ ਕੇ ਲੱਕ ਨੂੰ ਹਿਲਾਉਂਦੀ ਜੇ ਉਹ ਰੰਗੀ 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 ਗਈ
این کیشون میشه؟ رئیس داداش عامره. اون روز بعد خرید رفتیم رستوران یه چیزی بخوریم، همونجا دیدیمش. خیلی اتفاقی. ولی اسم تو رو هنوز یادشه. بعضی حافظه خوبی دارن. در مورد دخترای خوشگل حافظه همه مرد خوب. این چی کار میکنه؟ یعنی چی؟ یعنی کارش چی؟ قیافه شبیه کسایی که کار میکنه است. بهت که گفتم رئیس عامره، مالک 3 تا شرکته. انوشه میگفت آدم پولداریه. پاشید نوبت شماست. ببینم شما چطوری میرسی؟ شما قول داده بودین؟ باشه، ولی یه لبی تر کنیم. آها، بلند شید، آخه باید بریم اون گوشه. باشه بریم. بفرمایید. میدونی کجا رفتن؟ کجا؟ نوشیدنی بخوره. خب به ما چه؟ خب تو نگاه کن کی داره میبرتش که بهش بخورونه. خودمونه نگاه نکن دانیال، تو آدمای بزرگ این چیز عادیه. اونجا همه خبری هست. دوست تو باید خجالت بکشه. لطفاً ساکت شو. 80,000 تا رو آوردی دیگه. آره. پس وقتی خوردن و برگشتن بهش پس بده. پس میدم. چی کار میکنیم؟ بیاین دیگه. وایسته. چی شده؟ حالتون خوبه؟ بله خوبه. پس چی؟ اول بگو کی با هم میرقصه. معلومه من دیگه، میدونی که توش خیلی خوبم. آره، بر منکرش لعنت. داره به تو نگاه میکنه. اون دوستته. میتونم باهاش برقصم؟ اون شوهرش که باهاشه. تازه شوهرش هم خیلی تعصبیه. خیلی بد شد. دخترای به این خوشگلی چرا ازدواج میکنن؟ نمیدونم. به هر حال خوشبخت باشه. نوشیدنیتون تموم نشد. چقدر میخورید شما؟ چه خبره آخه؟ شوهر انوشه کجاست؟ اون نیومده. یعنی چی نیومده؟ تو هنا بندون برادر زنش نیومده؟ آره نمیاد. چرا؟ برای اینکه دیگه شوهرش نیست. چی؟ طلاق گرفته؟ آروم باش، چی میگی؟ برای همینه با مرده غریبه میکرده. بعد این عامر انقدر آدم بی غیرتیه که میذاره خواهرش با رئیسش برقصه. لطفاً ساکت شو. اگه کسی بشنوه چی؟ باشه. مامان پیف دارم. دانیال روحامو ببر دستشویی. دستشویی کجا هست؟ از یکی بپرسی که من از کجا بدونم. باشه میرم. باشه پسرم، پاشو بریم. سلام. سلام. میتونم باهاتون برقصم؟ میدونم شوهرتون دوست نداره، ولی خب من دلم میخواد. شرمنده، ولی من نمیتونم. به هم اعتماد کنید. به نظرم بد نیست. خب شوهرم خوشش نمیاد. باشه. ببخشید.
لطفاً از این موضوع ناراحت نشی. اینطوری نگی. کسی که دلش بشکنه معلومه ناراحت میشه. फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा।